تا حالا دیدین یه آدمی فکر کنه گاوه؟ میدونم یک عالمه گاو وجود دارن که فکر میکنن آدمن. ما فعلا با اونا کاری نداریم. ما امروز در مورد آدمایی میخوایم حرف بزنیم که فکر میکنن گاون. سلام علیکم، من حمادخت هستم و امروز اومدم با یه داستان عجیب و واقعی و هیجان انگیز. و یادتون باشه که مثل همیشه 10 ثانیه آخر ویدیو اون جمله‌ای که احتمالاً به خاطرش دارید این ویدیو رو می‌بینید. تو انجیل یه داستانی اومده که میگه یکی از امپراتوری‌های نوبابلی به اسم بخت‌النصر بوده که زمانی که یک اشتباهی مرتکب میشه از قصر میندازنش بیرون. بعد یه مدت میرن سراغش ببینن این بخت‌النصر کجاست. میبینن وسط علفزار نشسته، 4 دست و پا داره علف میخوره، صدای گاو در میاره و فکر میکنه گاوه. واقعا فکر میکنه که گاوه. توی روایات ایرانی هم یه داستانی شبیه این داریم. تو امپراتوری آلبویه یه پادشاهی بوده به اسم مجدالدوله که این دیگه خیلی فکر میکرده گاوه، خیلی زیاد، انقدر زیاد توهم گاو بودن داشته که با خودش این فکر رو میکرده که باید از این بدنش استفاده کنن. یعنی چی؟ یعنی به آدما میگفته بیاید منو بکشید، گوشت منو بپزید و بخورید. فکر کن. میدونم خیلیاتون یاد فیلم گاو مشعصن افتادید، اثر داریوش مهرجویی. یه تیکش رو ببینید، برگردید تا اصل داستان رو براتون بگم. مشعصن نیستم، من گاو مشعصنم. تا حالا فکر میکردید داستان گاو مشعصن یه داستان تخیلیه؟ نه، یه داستان تخیلی نیست. واقعا بر اساس یک واقعیت بوده. حالا نه همه ی واقعیت، اما واقعا یه اختلالی وجود داره به اسم بونتروپی که ترکیبی از اختلالای مختلفه. 2 سوال برای من ایجاد شد. اینکه اولا اینکه این اختلال از کجا به وجود اومده و چرا ما الان این اختلال رو خیلی نمیبینیم؟ و دوم اینکه چرا آدما خود گاوپنداری دارن؟ چرا مثلا خود اسب پنداری ندارن، خود طاووس پنداری ندارن؟ داستان از کجا میاد؟ بیاین با من همراه باشید تا جواب این 2 سوال رو بهتون بدم. روانشناسا کلی بررسی کردن، دیدن این اختلال بونتروپی که البته قابل درمان هم هست ترکیبی از 4 اختلاله. اختلال شیزوفرن، افسردگی، روانپریشی و 2 قطبی. این وسط یه چیزی راجع به اسکیزوفرنی بهتون بگم. نمیدونم چقدر میدونید که شیزوفرنا یا اسکیزوفرنا چه شخصیت‌های جالبی دارن، اما اگر نمیدونید بهتون یه توضیح کوتاه بدم و ازتون بخوام توی چنل ما بمونید، به خاطر اینکه به زودی یک داستان واقعی از یک آدمی که دچار این اختلاله براتون میگم. آدمای شیزوفرن یک کالبد واحدی دارن، اما در درونشون شخصیت‌های متفاوتی دارن. بعضن این شخصیت‌ها حتی زندگی متفاوت و بیماری‌های جسمی متفاوتی هم دارن. برگردیم سر داستان خودگاوپنداری و پاسخ به سوال دوم که چرا ما خودگاوپنداری داریم، خود اسب‌پنداری نداریم. داستان از اینجایی میاد که روانکاوا اومدن یه موضوع جالبی رو گفتن. مثلا فروید معتقد بود که رویاهای ما نقش خیلی زیادی دارن توی واقعی زندگی کردن ما. یعنی خیلی از آدم‌ها توی رویاشون مخصوصا تو کودکی به یه شکلی زندگی میکنن که نمیتونن این رویا رو از واقعیت تفکیک بدن. حتی یونگ یه داستان جالب از یک خانوم تعریف میکنه، کاملا یک کیس واقعی بوده. میگه این خانوم یک زن سرسخت و کارکنی بوده، توانمند بوده و خیلی قوی بوده. این زن یه شب میخوابه و توی خواب میبینه که به یک مهمونی دعوت شده. اون خانومی که قرار بوده در رو باز کنه و از این بخواد وارد مهمونی بشه بهش میگه که باید از این راه رو رد بشی و برسی به مهمونی و اون جایی که دوستات هستن. و اون تونل و راه رو جایی نبوده به جز یک طویله‌ای که توش پر از گاوه. وقتی این زن از خواب بلند میشه فکر میکنه که گاوه. بعدن که هیپنوتیزمش میکنن از درونش متوجه میشن که ریشه این در این خوابی بوده که این دیده. یعنی به محض اینکه این زن بیدار شده نتونسته فرق بین واقعیت و رویا رو بفهمه و تو همون رویا چون توسط گاوها تسخیر شده همون رو ادامه داده. اما یک مسئله فرهنگی هم وجود داره. مثلا اریک بین یه داستان جالبی میگه که به نظر من پاسخ منطقی تریه به این سوال ما. این که میگه تو کهن الگوهای ما گاو حیوان مقدسی بوده. میدونید داستان چیه دیگه؟ این که گاوها خیلی مفیدن. همه چیز گاوا رو میشه استفاده کرد. همه چیز گاوا رو میشه استفاده کرد. اصلا یکی از دلایلی که همچنان توی هند گاوها خیلی مقدسن همینی که واقعا گاوها حیوانات مفیدی هستن. تعریف میکنه اریک بر، میگه که یک رقصی وجود داشته به اسم رقص بوفالویی
این رقص بوفالوی برمه‌ای یک شکلی بوده که آدم‌ها توهم می‌زدن و تصور می‌کردن در اصل، حالا احتمالاً موادی هم مصرف می‌کردن که روحشون توسط گاوها تسخیر شده و شروع می‌کردن رقصیدن به شکل خوشگذرانی گاوها. یعنی می‌گشتن و سرشون رو تکون می‌دادن و یک دم‌هایی برای خودشون درست می‌کردن و این دم‌ها رو تکون می‌دادن. خلاصه داستان اینجوریه که میدونم ما مجبوریم با یه عالمه گاو زندگی کنیم که فکر میکنن آدمن، چون که برای بیماری هایی مثل بونتروپی که خود گاوپنداری درمان اومده، ولی درمانی برای گاوهایی که فکر میکنن آدمن هنوز نیومده. من همادخت هستم و رسیدیم به 10 ثانیه آخر و جمله‌ای که احتمالاً شما احتیاج دارید که اون رو بشنوید. اگر از شرایط زندگیتون راضی نیستید، اگر از این چیزی که هستید راضی نیستید، احتمالاً شایسته زندگی بهترید. پس بلند شید، دستتون رو بذارید رو پاتون و زندگی جدیدتون رو استارت بزنید. نترسید. مرسی.